سحرگاهان که برخیزم دعا سازم غریبان را، همه پیر و جوانانی برابر بر دل و جان را. مهاجر هر کجا باشد خدایا در امانت گیر، نگیری از غریبانت همین یک طبع خندان را. ای فرزند پدر دور از وطن و مادر، یادمان باشد ما و شما دو مادر داریم، یکم آن زنی که ما را به دنیا آورده، دویم آن وطنی که ما را پرورش کرده. چو بلبل در قفس باشد دلش میل چمن دارد، مهاجر هر کجا باشد دلش میل وطن دارد. دعا میکنیم که هر اون نفری که دور از وطن و مادر است و مثل ما مهاجر است، الله در حفظ و حمایت خودش نگهبان باشد. بگو آمین. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الليل